عین حال ما در مصر قرار داریم. اشتر به چمن در بلندی. شتر دیدی سفیده؟ بگو بیم همین رو بگیره بگو با خود کلانتری گفتنی نمیگم. دوستان عزیز همه رو خویل کرد ما رو کیدت کرد. همین پرابلما همین قمه فورم. و شما بلیت‌های ارزان لازم باشد؟ مرمت با واسبی اویا کسی شانوزه سنگ زنید. بلیت‌های ارزان و باوری ناکس. باور کنید همین براحت میری کیف کرده. السلام علیکم دوستان عزیز مردم شرفمند تاجیکستان. عین حال ما در مصر قرار داریم. بله حال ایگیپی یعنی که شهر کهنه در اینجا تمام نمودی بابی جان چیه در اینجا؟ در این شهری قدیمه در شهری کهنه با اینجور توریستا کو ایستاری گورد میگفتیم. در این ایستاری گورد همه محصولات های دستی انهای ملی شونه ساخته و فروختن میگرفتیم اگه ایروی خودمون گرفتیم. ایجی بین لبای بابی جان من میرای خوش رو وکی من فخری باباش گوش کنین من همین روز پیسه همو گرفتگیم همین قدر شدریم که شمیل پرست بگه که همین شهر مصر همین ایستاری گورد چی بخرم تونه بگه چیه در کارتونه میخرم تونه بگین چیزی بگه میگری بابی؟ چیزی که دیگه کشیده سه بگن میخرم تونه اکا گوش که گپ نخمون شتر دیدی سفیده؟ بگو بابی من همین رو بگیره بگو با خود کلانتری گفتنی نمیگم همین شتری سفیده بگیره کو همین قشلاق میشنیم ایسی میره میشکنه دوره گوزن بابی جان بابی جان اون همون شتری سفیده کو اون شتری سفیده همون رو نمیخری تاجیکستان ببره. آها بابی خاکه شتری سفیده میگیرم شتر میبریم سعدی جون لبای دلشاد جون لبای بابی جون در همین خودمون یک مقاله قدیمی ملیه همین یگون بار شما شنیدگی هستین اول شما میگم شما چه فکر کنین بگی در خودمون میگم که شتری سفید دیدی نه ای بجو آخه که ندیده باشن شما ده چه خیلی بخرم شد بابی جان اخلا بابی اخلا بیا بشینونم اخلا بولش نیست بشینونم بابی اشتر به چمن در بلندی چشمانی شطور قرطی قندی اشتر به چمن در بلندی بینی شطور فیش اندی بابی لبای چی خبر آمده این بلندی را ای باش خیلی توقع میشیده بابی خیلی کتایسه کردم خویل کردی ما خودت گفتم بابی لبای جو ما دا شتر بخار کردی اگه سعدی خودت نکم ششتی شتر دا شتر دوستان سواری عزیز همه رو خویل کرد ما رو کیدت کرد. شتر سواری رو یاد بگیرن انا که نویروهای خوش روکای ما جوروهای عزیزی ما دیل شد جان دوستی عزیزم سعدی جان دیگه دوستای ما کیان دیگه شمایین هم نویروهامین هم دوستامین رحمت بابی جان انا که ما 73 سال پیش بچم یک دختره که دوست می داشتم خب هر روز می گفتم که انا همین روز سری دیل ما ویدو میکشم گپ میزنمش که من تو را دوست میدارم نیکه میگفتم نیکه بیا پگاه بگو اگه اون روز غیرت نمیکردم همین خیل 73 سال شد که من حاضرم ویدو گپ نزدم نیکه انا همین روز یک قرار ادام میدم که میرم گپ میزنمش که من تو را دوست میدارم بابی جان ما فهمیدم کی رو گفته سی تو ویدو میشناسی انا همین روز میرم مقصد دیل ما گپ میزنم شخ ای بابی جان لبای خوب تو رو نگو چونو میگفتم آخی وای اوژه 16 گودک دارم به شرفه بابی جان لبای خیلی خودت آدمی تجربه دیده خودت آدمی 30 سال رفتگی یک چنین شیره بخی میفهمیده همه درباره زن کمتر گوزن بابی جان زن کمتر درباره معجزه
زن اگر آتش نمیشد خام میموندیم ما. بله. نارسیده نورسیدن نارسیده نورسیده خیلی خلاصه که زن این خودش پرابلم ایده آخی پرابلم پرابلما بابی جان لبای همین پرابلما همین خمه فورم باور کن سعدی جان لبای. این دل شده بی ولی ندیده ایده آخی ندیده نمیدونه بابی جان لبای. دل شد راست میگه چوه اخی من میخوام که یه پرابلم دیگه هم داشته باشو عفوا داغستان تاجیکستان داغستان بامه شکرا سلام دوستان عزیز، این زمان در شهر پنجکند هستیم. آوازی این کاوگو سرایدنی مرغای هرخلا آمده سه نه که ما این آوازای کاوگو مرغا را بسیار اهمیت نمیدیم چون که ما سمرقند رفتنیم. بله دوستان عزیز بعد سمرقند ما سفری هنری با یگیپت مصر اول اوش پنجکند بعد سمرقند با یگیپت صحنه‌های نوی ما رو با همراهی بابای مردان دیشور جان در کانال یوتیوب قربان نعمت تماشا کنید حلاوت برید. با پروپوز کرد نکنشه بچم سختی تیزو شد رهبران نواهای جالب داریم، حتما برای شما میپرتایم تماشا کنید و کامنتاری شما نویسید با ما چی موتیواسیون میکنیم. زنده باشه ما در اشتیاق تام آش ملی تاجیکی اوش پنجکندی پنجکند اوش پنجکند. سلام دوستان عزیز، این زمان در شهر پنجکند هستیم. آوازی این کاوگو سرایدنی مرغای هرخلا آمده سه نه که ما این آوازای کاوگو مرغا را بسیار اهمیت نمیدیم چون که ما سمرقند رفتنیم. بله دوستان عزیز بعد سمرقند ما سفری هنری با یگیپت مصر اول اوش پنجکند بعد سمرقند با یگیپت صحنه‌های نوی ما رو با همراهی بابای مردان دیشور جان در کانال یوتیوب قربان نعمت تماشا کنید حلاوت برید. با پروپوز کرد نکنشه بچم سختی تیزو شد رهبران نواهای جالب داریم، حتما برای شما میپرتایم تماشا کنید و کامنتاری شما نویسید با ما چی موتیواسیون میکنیم. زنده باشه ما در اشتیاق تام آش ملی تاجیکی اوش پنجکندی پنجکند اوش پنجکند.